نقش اول داستان امروز گلشیفته فراهانی هستش که به عنوان یک زن خدازده در کنار همسر فلجش در افغانستان زندگی میکنه و هرچی تلاش میکنه که باهاش همکلام بشه، اما اون نمیتونه صحبت بکنه و به خودش حرفی زنه که ملا گفته بعد 2 هفته میتونه حرف بزنه، اما الان 16 روز گذشته و 24 ساعت داره دعا میکنه. بعدم پا میشه بره که سرم بخره برای فلج خان و از همسایه دیوار سوراخیش میپرسه که آب آوردن، که میگه نه. وقتی هم به داروخونه میره به دلیل قرضهای زیاد بهش سرم نمیده و این دفعه هم آبقند و نمک میریزه توی سرم میذاره دهنش. میره سراغ عمش تا ازش کمک بگیره، اما عمش از اون خونه رفته و از شوهر زبون بستش هم میخواد تنهاش نذاره، چون هیچ کس رو نداره. حتی برادر شوهرهاش و مادر شوهرش هم ولش کردن و نمیدونن که چه بلایی سر بچهش اومده، که به خاطر یه فوش زدن آشولاشش کردن و یه تیرم تو سرش ولو کردن، اما هنوز زنده است و کار اونم شده گریه و زاره بالا سر اون. روز بعدم مولا اومده که برای سلامتی اون دعا کنن، که میگه فعلا حسش نیست، نجسم. مولا هم سراتر میکنه و میره. بچه ها هم اومدن و دارن انگولک باباش میدن که میاد هریشون میکنه و این نگاه هم به زخمش میندازه و انگشتش رو فرو میکنه توی اون، اما اون هیچ دردی رو احساس نمیکنه که شروع به بمباران میکنن و با بچه ها میره به زیر زمین که همسایه هاش هم میان. طالبا هم با تانک رد میشن و یه شلیک توی هر خونه ولو میکنن. اوضاع هم که آروم میشه میان بالا و خونه رو مرتب میکنن و برمیگرده پایین که طالبا میان داخل و فکر میکنن که اون مرده و انگشتر ساعتش رو کش میرن. بعدم که میان بیرون میفهمه که طالبا همه جا رو زیر و رو کردن و شوهر، دختر، پسر زن همسایه هم سلاخی کردن و دست بچه هاشو میگیره و میره تا عمش رو پیدا بکنه و یه تیکه در خونه قبلی عمش میشینه تا پیرزنه بهش آدرس میده. میره پیش عمش و براش همه چیزو تعریف میکنه. عمش هم میگه خانواده من رو به یه آدم پولدار دادم، اما اون عوضی بود. بعد 2 سال هم که فهمید من نازا هستم، فرستادم خونه والدینش تا نوکریشونو بکنم و هر شب هم توی رخت خواب داستان داشتیم تا اینکه یه شب با تیشه خودش کارشو ساختم و فرار کردم. دوباره هم میره اونجا و میگه تو چرا نمردی تا یکی از برادرت بیان منو بگیرن؟ زمانی که به جنگ رفته بودی، وقتی میرفتم همون برادرات میومدن و دید میزدن، بعدش هم کف دستی و ازش گله و شکایت میکنی که 10 سال عروسی کردیم اما چند روزم با همدیگه زندگی نکردیم. حتی روز عروسیت هم من با خنجرت ازدواج کردم و تو هم رفته بودی جنگ. و از پدر بلرچین بازش براش میگه که اون بلرچین ها رو میگرفت توی بغل نازشون میکرد، اونها رو میبرد توی میدون قمار و اگر هم میباخت دهن ما سرویس بود. و ادامه میده که یادم یه روز برنده شده بود، یه بلرچین گرون گرفته بود، اونو تعلیم میداد و برای جنگ آمادهش میکرد، بهش گوشت قاز میداد و به ما گوز باز. و زمانی که اون رو برای جنگ برده بود به میدون، اون میبازه و به خاطر اینکه شرط کلون بسته بود پول نداره پرداخت بکنه و خواهر 12 سالمو به جای پول به اون مرسل هندی 40 ساله میده و میره. و ترس منم این بود که دفعه دیگه من رو به جای پول بده بره. من هم رفتم بلرچین هاشو انداختم جلوی گربه و یه لقمه چپش کرد و به جای دست در نکنم یه خنج انداخت کنج چشم که میزنه سرش و به فلج خان میگه تو مجبورم میکنی این حرفا رو بزنم. و میره پیش عمش و میگه از وقتی مریض شده هی باش حرف میزنم و احساس سبکی میکنم، که میگه وقتی من بچه بودم پدرم از سنگی حرفی زد و میگه وقتی این سنگ رو پیدا میکنی تمام رازها و اسرارت رو بهش بگو، اون گوش میکنه و یه روز میشکنه و تو رو از تمام دردات آزاد میکنه. و میپرسه اسم سنگ چیه، که میگه سنگ صبور. و دوباره میره پیش فلج خان و لباسش رو میکنه و اون رو میشوره و برای اولین بار میبوستش. براشم از شب اولی که اومده بود میگه که نه سلامی نه علیکی افتادی روم و ننت هم داشت کشیک میداد که نوه گیرش میاد یا نه. بعد 2 سال هم که میدید بچه گیرم نمیاد فکر میکرد نازا هستم و میخواست برات زن بگیره، اما نمیذاشتم که صدایی میشنوه و مله اومده و همسایه هاش توی حیاطو دارن دفن میکنن و بهش میگه امشب راکت میزنن بیرون نرو، که شبه نظامی میرزن توی خیابون. اون رو هم توی کمد قایم میکنه که اونا میان داخل، که فرمانده هسته یه سرباز که شیفته گلشیفت شده. فرمانده هم میپرسه که چی کار میکنی، که میگه من از اون کارا میکنم، که میگه درست توضیح بده متوجه نمیشم.
که میگه با بقیه مردا دکتر بازی میکنن که یه توف میندازه توی صورتشون میره. اونم آماده بود که با خنجرش حرومش بکنه، اما شانس آورد. عمش هم میگه کار درستی کردی، دروغ گفتی، وگرنه باید دکتر بازی میکردن، چون بعضی از مردا عاشق چیزای نو و تر و تمیزن، نه دست دوم و قسطی. و شب هم دوباره به پیش فلجخان برمیگرده و همونجا هم میخوابه. فردا صبح هم با صدای در از خواب بلند میشه و اونو قایم میکنه که سرباز اومده دکتر بازی و پول میرزه جلوش و پن میشه روش. 3 ثانیه طول میکشه و میره، یعنی تایم خاک برسری خروس از این بیشتره. اونم میره به همون و با سر نوشابه آب حمام میکنه و بهش میگه اینم مثل تو ارزه نداره. عمم راست میگه، کسایی که دکتر بازی بلد نیستن میرن میجنگن و با پولای اون براش سرم میخره. سربازه هم مزهش رفته کار دندونش و دوباره میاد و میبرتش توی اتاق پشتی. بعدم به فلجخان میگه خاک تو سرتو بکنن، تو 2 جلسه چیزایی بهش یاد دادم که تو فاقد اونایی، و احساس میکنه جن زده شده و قرآن رو بر میداره و ازش طلب بخشش میکنه و میره. فردا صبح هم میبینه در حیاط تعمیر شده و سربازه هم میاد و میگه کار من بوده و میگه ممنون ولی امروز نمیتونم، که میگه فقط حرفی زنی و میذاره که بیاد و میفهمه اون فرماندهه با سیگار اون رو میسوزونه و دلش براش کباب میشه و همه چیزو برای فلجخان تعریف کنه که اون یه بچه یتیمه، روزها اسلحه به دوششه، شبها هم زنگوله به پاش و از فکر و خیال نمیتونه شبم بخوابه. که صبح یه نفر براش بخچه میاره که توش انار، تخمه و یه گردن بنده و فکر میکنه اون عاشقش شده. بعدم لباساش رو عوض میکنه و براش میخواد خاطرات بودارش رو تعریف کنه که زمان زایمان میخواستم بچه رو لای پام خفه بکنم، اما با تریاک بیوشم کردن. حالا هم میگم چرا میخواستم اونو خفه بکنم، چون اونا بچه های تو نیستن، در اصل مشکل از تو بود نه من. و عمم گفت که به مادرت بگم که دکتر هست معجزه میکنه. مادرتم هی پول خرج میکرد. دکتر هم شوهرم من بود و معجزه‌ش هم این بود که من رو با یه محل چشم بسته مینداخت داخل یه اتاق تاریک تا کارهای اداریم رو انجام بده، که چشمای فلجخان کم کم باز میشه و انگار جون دوباره میگیره و دست میندازه خر اون رو میخواد خفش بکنه، که با خنجر خودش اون رو بدرقه اون دنیا میکنه. که سربازه هم میاد داخل. برای این داستان پندی به ذهنم نرسید چون خیلی تخمی تخیلی بود. لطفاً پند مورد نظر خودتون رو در کامنت ها بنویسید. ممنون. خداحافظ.